از دیگه اگر طرف توخ کنی شما توخی یکی از امزی خطیبه ها یک انسان مایا مدفوعی خود مخوره یک انسان مایا کسته در مقابلش میگنی که نه این عجیب است این عجیب ولایی عجیب امام حسینی یک خطیب میگه ما خطیب اشاره مثل از مولیم در مجلس میخوانده خانه روز امادم غریب بود فقیر بود طلبه تقریبا اکثر ستیش هست میتر خیلی چیک نداره ولی از مو الزام میزنن که یاجب آقا اشتیل یک رات چهار نخوش تو بخوری که زیجی میگه گونی کنی از دلار کسته موفر گفت ما دیوال خانی ما خاکایش پرید سیمتایش کسته پریده بود و مو خشتایش مگر شور مخورد کم مگر مو مپید خانه همسایه معلوم بشد خانه همسایه معلوم بشد گفت این فامیل ماما رشته دارا که یک روز من گفت باج آقا گفت چیه؟ گفت تو خوبی امام حسین مادر امام حسین میرسندن امور کمک مونه آیا تو واقعا شرم نمیخوری که سبا روز دیوار خود جور کنی روز قیامت زن و بچه خود چی جواب میدی؟ ولی ما علیم مگه ما سلیم مگه از لو پیسه هم ندارم پیسه ندارم چیکار کنم گفت یک تکانی خوردم توکل الله که استمی دیوار میوالا جور مونه گفتم زی لحظه زن مام که استم بود زن ما بود اما گفت گپ نزن گفت ما اینمی دیواری شکسته را امی خشته هایش که خراب استه کدامزی ما تو را قبول دارم شوی خود گفت و روز قیامت ما امی دیوار را امام حسین نشون میدم که ما شوی و چون پیسه نداشت ما کچه زندگی کردم بیت زنها بسیار کم البته ببین شویم عالم گفت ما کم زرا پس آمد گفت تو که میگی امام حسین نمیرسنده اینه امام حسین رسنده معنی نیزی ولی زن که در تر و خشک از ما راضیه و او هم از بخاطر کی؟ بخاطر امام حسین نه بخاطر از که مثلا علی مجبوره نه بخاطر امام حسین یک مایه مدفوعی خو مخره یک سمایه در او صبر و حوصله بود خب پس پشت از این دویمه داستان یک مقام های معنویه که او سیکولر افراد نمفهمه او دیدارها نمفهمه او که مورد در زیارت یا عبدالله علیه السلام که گریه منی مگه ادخلوا یا رسول الله ادخلوا یا نبی الله و گریه مغمایه این گریه را کسته بنده خدا که در نیمیار کشتم دوار مسخرم نمفهمه در طوری به قول آقای آیت الله بهجت این گریه اعلا است اعلا علیین است در بالا است مگر ای احمق تو چی مفهمی که تو مای دوار مسخرم و تازه از دنیوی تعلیم تعلیم حاصل کی مولا درباره تعلیم نمونگا چندین بار درباره تعلیم دنیوی کسته گفتی چندین بار خب اگر می تعلیم دنیوی رو فقط تارگت خو بیلی ما شو سوال مگه در عالم او ویدیوش گیر ماست در یک زمان مگه در امریکا 72 گنټه کسته کارخانه برق خراب شد برق رفت در 72 گنټه دکانها دزدی شد خب این اونا تعلیم حاصل کرد اونا دین حاصل کرد اونا خوب ببخشید دنیا را کسته خانده چرا دکانها دزدی شد در 72 گنټه به خاطر از اینکه تربیت دینی نیه صحیح معنا تربیت برادر من